جا داره اینجا درباره یک پدر و مادر نمونه یاد بکنم. در محله ما خودمون در سورو 11 سال پیش 2 جوان با هم درگیر شدن، در شب به هم دیگه چاقو فرو کردن، تو کوچه افتاد، تو خلبش نزد، تو پاش زده بود، نمیخواست اونو بکشه، اما دست تقدیر اینطوری بود که تو پاش بزنه بعد تو تاریکی بیفته. اونا فکر کردن که رفته خونه، کسی بهش نرسیده، اون از بدنش رفته چه؟ به رحمت خدا رفته. اون طرفی که چاقو رو میزنه تو پاش دستگیر کردن، 10 سال زندان بود تو بندر عباس. علما و بزرگان قوم جمع شدیم، نه یک بار، تو این 10 سال هر چند مدت میرفتیم پیش مادر مقتول و پدر مقتول، آقای زاده یوسف و خانم پنیلو. پدرم، برادرم، مادرم، اون دیگه بر نمیگرده، شما رضایت بدید. شکر خدا بکنید. خیلی ممنون، جزاکم الله خیر. شکر خدا بکنید که بچه تو قاتل نبود که این همه منت بکشید. حالا بچه تو مقتول مظلومه، همه دعای خیرش میکنن، حق به جانب شماست. اما لذتی که در گذشت هست در انتقام نیست. شما عفو فرمایید. حالا 10 سال زندانه. حب انتقام خوب نیست. انسان‌های بزرگوار حب انتقام ندارن. کسانی میخوان که رهبر جامعه باشن، بزرگ جامعه باشن، مدیریت بکنن جامعه بشری رو، نمیتونن حب انتقام داشته باشن. انسان‌هایی که حب انتقام دارن انسان‌های کوچکن، هرچند که به ظاهر بزرگ باشن. مگر در فتح مکه پیامبر نگفت اذهبوا فانتم الطلقاء؟ حتی نگفت بهشون که مسلمان بشید. هند رو بخشید، هند جگرخوار که جگر حمزه رو به دندان گرفته بود و حمزه رو مسلح کرده بود در غزوه بعد، در غزوه احد. ابو سفیان رو بخشید، هند رو بخشید. گفت اذهبوا فانتم الطلقاء یا معشر قریش ما تظنون انی فاعل بکم. گمان شما درباره من چیه؟ گفتم اخ کریم و ابن اخ کریم. تو برادر بزرگوار و برادرزاده بزرگواری، جز سخاوت و گذشت و عفو و بخشش چیز دیگه از تو سراغ نداریم. گفت برید همتون که آزادید، همتون رو بخشید. آخرین باری که 1 ماه پیش بود رفتیم با بزرگان محلمون پیش این پدرمون و مادرمون، قول داد که میره رضایت میده. چند روز پیش، تقریبا 1 هفته پیش، تو روزنامه صبح ساحل خوندم که اون پسر آزاد شده. مصاحبه کردن با خانوادهش، با خانواده مقتول، با پدرش، با مادرش، با خواهرش، با برادرش. میدونه مصاحبه چی بود؟ نوشته بود تو مصاحبه ما اول به خاطر رضای خدا، دوم به خاطر احترام بزرگان رضایت دادیم. دیگه هم نمیخوایم، مزدی هم نمیخوایم. ما دیشب دوباره همون بزرگان رفتیم خونشون تشکرشون بکنیم که شما بزرگانتون رو سفید کردید. حالا حرفشون رو بشنوید چه حرفی زدن دیشب. گفتن شیخ ما الان فکر میکنیم که این پسری که آزاد کردیم، رضایت دادیم، دوباره پسر مقتول خودمون به خانمون برگشته. دوباره پسرمون زنده شده آمده به خونه خودمون. با این نگاه بهش نگاه میکنیم. اصلا تو دلمون هیچی نیست و میخوام این پسری که الان آزاد شده، قاتل پسرم بوده، مثل پسرم بیاد خونمون بره رفت آمد بکنه، به من بگه مادر، به من بگه پدر. چقدر دلشون شاد. ازدواج بکنه، بچه هاشو ببینه،
ما به خاطر هیچ تو دلمون نیست، دلمون خواه. اول به خاطر خدا، دوم به خاطر بزرگان. بعضی موقع ها یک بحثی روی بس میشه 50 نفر از این طرف، 50 نفر از اون طرف، همه رو نیست و نابود میکنن، بزرگان وساطت میکنن، انگار بزرگی حرمتی ندارن. غرور تا چه حد؟ تکبر و خودخواهی و خونریزی تا چه حد؟ خون با خون پاک نمیشه. اگر اسلام انتقام میگرفت چی میشد؟ باید در مکه خون راه بیفتاد. اما در فتح حنین پیامبر 100 تا شتر به ابو سفیان داد. 100 تا شتر، 100 تا شتر، 100 تا شتر، 100 تا شتر به ابو سفیان، به اون. زمزمه‌ای در انصار شنید که انصار اهل مدینه زمزمه‌ای داشتن، گفتن که کفار قریش اهل مکه پیامبر رو بیرون کردن، مال و اموالشون رو مصادره کردن، ما آغوشمون باز کردیم بهشون پناه دادیم، اما تو تقسیم غنایم 100 تا شتر به ابو سفیان میده، به ما شتر و گاو و گوسفند نداد. نوبت تقسیم شتر که شد به ابو سفیان 100 تا شتر.